آمریکایی ها رو همراه و همکار رژیم صهیونیستی میدونیم در این حملاتی که به ایران انجام شده. نشانه های متعددی وجود داره مبنی بر همکاری نیروهای موجود آمریکا در منطقه با رژیم صهیونیستی، ولی از همه اینها مهمتر خب توییت ها و مصاحبه هایی هست که رئیس جمهور اون کشور انجام میده و صراحتاً از لفظ ما استفاده میکنه که ما این کار کردیم، ما فلان مثلا کار رو انجام دادیم. من تکلیف رو بگذارید روشن بکنم. ما در شرایط حاضر و در شرایطی که تهاجمات رژیم صهیونیستی ادامه داره خواهان مذاکره با هیچ کسی نیستیم و آمریکا، یعنی در خصوص این موضوع با هیچ کسی ما خواهان مذاکره نیستیم. آمریکایی‌ها خواهان مذاکره هستند، چند بار هم پیام دادن، پیام‌های خیلی جدی هم دادند، ولی ما صراحتاً به اونها گفتیم که تا وقتی که این تهاجم و تجاوز متوقف نشه اصولاً حرف از گفتگو زدن، حرف از دیپلماسی زدن جایی نداره. ما در حال دفاع مشروع هستیم از خودمون و دفاع به هیچ وجه متوقف نمیتونه بشه و با آمریکا به عنوان شریک ما با اروپایی‌ها همیشه گفتگو داشتیم، در موضوعات مختلف هم گفتگو کردیم. الان هم اگر حرفی دارن میشنویم. ما برای دفاع از حقوق مردم ایران که از چیزی خجالت نمیکشیم، که از هیچ کس فراری نیستیم و گفتگوی ما هم فردا فقط هسته‌ای هست و البته مسائل منطقه. ما در خصوص موضوع موشکی من اینجا باید روشن بکنم با هیچ کس هیچ گفتگویی نداریم و اگر کسی تردید داشت الان دیگه برای هیچ کس تردیدی وجود نداره که توانمندی موشکی جمهوری اسلامی ایران یک توانمندی فوق‌العاده دفاعی از کشور هست. ما موشک‌های ما برای حمله به هیچ کس هیچ وقت نبودن، برای دفاع از کشور هست و الان موشک‌های ما هستند که این دفاع رو دارن انجام میدن و بازدارندگی دارن. ما اهدافی رو که در سرزمین اشغالی مورد هدف قرار میدیم، نیروهای مسلح توانمند ما این کار رو انجام میدن، فقط مراکز نظامی هست در وهله اول و بعد از اینکه رژیم صهیونیستی به مراکز اقتصادی ما هم حمله کرد، حمله به مراکز اقتصادی اونجا هم اضافه شده. ما به هیچ منطقه مسکونی، به هیچ مردم عادی، به ساختمان‌های عادی، به خصوص بیمارستان و اینها به هیچ وجه در اهداف ما وجود ندارن و این رو کاملا هم دقت میکنیم. من خبر دارم که حملاتی که موشک‌های ما انجام میدن چقدر با دقت طراحی شده و چقدر موازین آمریکایی‌ها رو همراه و همکار رژیم صهیونیستی میدونیم در این حملاتی که به ایران انجام شده. نشانه های متعددی وجود داره مبنی بر همکاری نیروهای موجود آمریکا در منطقه با رژیم صهیونیستی، ولی از همه اینها مهمتر خب توییت ها و مصاحبه هایی هست که رئیس جمهور اون کشور انجام میده و صراحتاً از لفظ ما استفاده میکنه که ما این کار کردیم، ما فلان مثلا کار رو انجام دادیم. اینها کرده بودن که مثلا با یک سری ضربات برق‌آسا میتونن ملت ایران تسلیم کنن، یک فکر باطل و بیهوده‌ای هست و لذا فکر میکنم که در اثر مقاومت یواش یواش ما شاهدین خواهیم بود که کشورها فاصله بگیرن از این تجاوزی که رژیم انجام داده و تقاضا برای خاتمه این جنگ از الان شروع شده و بیشتر هم خواهد شد.